امروز براتون 5 شاید ترسناک‌ترین انیمیشن‌های دنیا رو بردم که بدون مطلی میریم سراغ اونا. Let's go. سلام سوداک. 2 سالیه که دارم ویدیوهاتو نگاه میکنم و بالاخره منم میخوام داستانمو برات بنویسم. این ماجرا وقتی کلاس 9 بودم واسه یکی از همکلاسیام اتفاق افتاد. سعی میکنم مو به مو همون جوری که گفته براتون تعریف کنم. واسه حفظ حریم شخصی اسمشو میذارم اندرو. همه چیز وقتی شروع شد که از مدرسه تعطیل شدیم. اکثر بچه‌های مدرسه‌مون با وسایل نقلیه عمومی میرفتن خونه. اتوبوس، مترو و غیره. اندرو آسیایی بود. قد بلند، هیکلی و خیلی مشهور. همیشه بعد مدرسه یا با رفیقاش بود یا میرفت سر قرار. ولی اون روز تصمیم گرفت که با داداش کوچیکش که کلاس 7 بود بره خونه. اسم داداششو میذاریم بن. وقتی سوار اتوبوس شدن، اندرو نشست رو صندلی و بن هم رفت ردیف آخر تا پیش دوستش بشینه. همه چیز به نظر نرمال میومد تا اینکه اتوبوس نگه داشت. اونجا بود که اون وارد شد. یه پسر هیکلی شاید 16 یا 17 ساله که از همه بلندتر بود وارد اتوبوس شد. یه جای زخم دراز نزدیک گوشش بود و یونیفرم مدرسه هم نپوشیده بود و این یعنی لااقل مال مدرسه ما نبود. وقتی اومد تو داشت زیر لب با خودش حرف میزد و آروم راه میرفت. انگار نمیتونست تصمیم بگیره کجا بشینه. اندرو زیاد اهمیتی نداد و همچنان سرش تو گوشیش بود. پسر هم اومد آخر اتوبوس و صاف نشست کنار اندرو و ناگهان بدون هیچ دلیلی یه مشت محکم زد تو سر اندرو. اندرو غافلگیر شده بود ولی سریع به خودش اومد. پا شد و با خشم آماده دعوا شد. ولی قبل از اینکه بتونه کاری کنه پسر راهشو کشید و رفت صندلی آخر اتوبوس که بن و دوستش نشسته بودن. باید بگم که بن یه پسر قد کوتاه و ساکت بود و قطعاً از اونایی نبود که بتونه تو دعوا از خودش دفاع کنه. پسر می‌خواست بنو بزنه ولی قبل از اینکه مشتش بخوره بهش یه پیرزن که ردیف جلوی اتوبوس نشسته بود سرش داد زد و گفت بس کنه. با خشم رفت سمت پیرزن، یه مشت محکم زد تو صورتش. اینجا بود که اوضاع اتوبوس حسابی به هم ریخته شد. اندرو خشکش زده بود، نمیتونست این اتفاقا رو هضم کنه. پسر احتمالاً ثبات روانی نداشت. این تنها چیزی بود که کارشو توجیه میکرد ولی کارش تموم نشد. پسر یه دیوونه راه افتاد سمت راننده اتوبوس و مشتشو آماده کرد و چند تا زد تو صورت راننده و نزدیک بود اتوبوس تصادف کنه. خدا رو شکر تو ایستگاه بعد 2 مأمور منتظر وایساده بودن که ظاهرا راننده موقع روانی بازیای اون پسر خبرشون کرده بود. اومدن تو اتوبوس و سعی کردن پسر رو آروم کنن ولی اشتباه بزرگی کردن. وسط راه رو وایستاده بود و کتک کاری میکرد ولی بالاخره مامورا موفق شدن مهارش کنن و خوابوندنش زمین و بقیه مسافرها شامل اندرو، بن و راننده اتوبوس رو تخلیه کردن. چند دقیقه بعد پلیس رسید. شاید فکر کنید پسر دیگه با دیدن پلیسای مسلح ترسید و آروم شد ولی نه، براش مهم نبود. بعد یه لحظه کنترل پسر از دستشون در رفت و اونم مستقیم حمله کرد به سمت یکی از پلیسا و اینجا بود که تموم شد. پلیس دیگه سریع تیزر در آورد و بهش شلیک کرد. پسر افتاد کف آسفالت و تشنج کرد و بالاخره بهش دستبند زدن. در جا دستگیر شد. خوشبختانه هیچ کس آسیب جدی ندید. نه اندرو، نه بن و نه حتی اون پیرزن مهربون. ولی هنوزم فکر میکنم که اگه اون روز مامورا یا پلیسا به موقع نمیرسیدن چی میشد؟ یا بدتر اگه اون اتوبوس پر از مسافر تصادف میکرد چی؟ تو راه کلاس خصوصی مزاحمم شد. اسم من کاروله. میخوام یه داستان واقعی براتون تعریف کنم که از سال 2010 تا حالا درگیرشم. یعنی وقتی فقط 14 سالم بود. اون موقع ها توی مجتمع آپارتمانی آروم زندگی میکردیم. کلاً 5 تا ساختمون داشت. ما تو ساختمون بی بودیم، تو طبقه اول. دقیقاً روبروی ساختمون ما ساختمون دی بود و من واسه کلاس خصوصیام میرفتم اونجا و درست کنار ساختمون دی یه در نگهبانی کوچیک مرموز قرار داشت. همیشه بسته بود. هیچ وقت ندیدم کسی ازش استفاده کنه. انگار همه فراموشش کرده بودن. ساکنین، نگهبانا، همه. من روتین روزانه یه نواختی داشتم. حدود 4:30 بعد از ظهر میرفتم کلاس خصوصیم و 6:30 برمیگشتم خونه. از ساختمون خودمون تا ساختمون دی حدود 20 دقیقه پیاده راه بود. تو اون تایم یا رویا پردازی میکردم یا با دوستام میچتیدم. یه شب بعد کلاس من و دوستم همدیگر رو دیدیم. میخندیدیم و خوراکیایی که آورده بود و میخوردیم.
اون یکم بعد باید میرفت سر یه کلاس دیگه و منم تنها شدم و باید تنهایی بقیه چیپسا رو تو را میخوردم. اونجا بود که نگاهم به یه مرد افتاد. قد بلند، لاغر و ترسناک. از اون در نگهبانی مرموز اومد بیرون. همونی که هیچکی ازش استفاده نمی کرد. حرکتاش غیر عادی بود. انگار داشت سعی می کرد که بدن خودشو کنترل کنه. دست و پاهاش یه دفعه می پریدن و راه رفتنش لقلقو بود. هر قدمش از قدم قبلیش عجیبتر می شد و تمام مدت داشت به پاهاش زل می زد. ولی یهو سرش آورد بالا و نگاش به من خورد. یه چیزی سر جاش نبود. صورتش آشفته بود. چشماش تا ته باز بودن و فکش کج و آویزون بود. انگار با بقیه صورتش هماهنگی نداشت. زل زد به من. سعی کردم محلش ندم و خودمو مشغول خوردن خوراکیام کنم. ولی بعد راه افتاد. تلو تلو خوران افتاد دنبال من. قدم‌های آرومش یهو تندتر شد و انگار میخواست حمله کنه سمتم. قبل از اینکه بتونم کاری کنم رسید پشت سرم و اینقدر محکم کیفمو کشید که تعادلمو از دست دادم. سرمو چرخوندم. حس کردم قلبم الان از سینم میزنه بیرون. از نزدیک خیلی وحشتناکتر بود. اون چشمای گرد از حدقه در اومدش، اون فک کجش و پوزخند یه وریش. پولی زیر تو ریوان کیت ولش کن. همراه تو کیفت داری؟ صداش انقدر خشن و گوش خراش بود که تنم مرمور شد. نه ندارم. با تته پته جوابشو دادم. دستم داشت میلرزید. حتی پلکم نمیزد. با نگاهی سرد به هم زل زده بود. بعد نگاهش رفت سمت نیمکتی که اون اطراف بود و دیدم چند نفر دارن ما رو نگاه میکنن. ظاهرا نگاههای بدشون به مرده یه لحظه نجات هم داده بود. طرف یه دفعه خندید، ولی نه مثل یه آدم نرمال. انگار میخواست وانمود کنه با هم خوبه. چرا انقدر ترسیدی؟ دیگه از فرصت استفاده کردم. کیفمو از تو چنگش در آوردم و زدم به چاک. با تمام سرعت دویدم سمت ساختمونمون. وقتی رسیدم خونه به نفس افتاده بودم. به مامان بابام همه چی رو گفتم. اونا هم وحشت کردن و بهم گفتن اگه دوباره اون مرد رو دیدی فوری به ما زنگ بزن تا ما هم فوری به پلیس زنگ بزنیم. ولی من دیگه اونو ندیدم. چند روز بعدش یکی از دوستام گفت که اون شب اونم همون مرده رو دیده بوده. گفت احتمالاً یارو مست بوده چون چند تا مشروب فروشی اون اطرافه. میگفت بعد اینکه تو رفتی طرف رنگش پرید و دوباره تلو تلو کنان رفت سمت همون در نگهبانی و بعد ناپدید شد. من هنوزم نمیدونم که اون مرد کی بود و یا چی میخواست. ولی قیافش اون لحظه‌ای که کیفمو از پشت کشید هیچ وقت از ذهنم نمیره. مرد زوزامی. یکی از آشناهامون به نام علی که توی کار ساختمون سازی و تعمیرات بود توی مهمونی این داستانو برامون گفت یه نفر که خونش تعمیرات میخواست به هم زنگ زد و آدرس خونش رو داد. بنابراین من، استاد بنا و 2 از کارگرا ابزارامون رو برداشتیم و رفتیم اونجا. پیدا کردن خونشون اصلاً کار راحتی نبود. محلشون تو جنوبی ترین نقطه شهر بود و تو خیابونای تنگ و قدیمی. بعد از کلی جستجو بالاخره خونه رو پیدا کردیم. توی کوچه باریک و دراز بود. خونه خالی بود. صاحبش که یه مرد معمولی بود واسه چند روزی زن و بچه‌ش رو برده بود یه جای دیگه تا کارای تعمیر تموم بشه. کار خونه رو ساعت 8 صبح شروع کردیم. ساعت 10 که شد اومدم بیرون تا رو کار کارگرا نظارت کنم که داشتن سیمانا رو جلوی خونه میکس میکردن. یکی از کارگرا یه مرد تقریباً 40 ساله بود. اون یکی دیگه جوون بود. خوشتیپ و خوشخنده. داشتن کار میکردن و میگفتیم و میخندیدیم که ناگهان دیدیم یکی وارد کوچه شد. وقتی نزدیکتر شد تونستیم واضح ببینیمش. قد کوتاه بود ولی هیکل گنده‌ای داشت. پاهاش کوتاه بودن ولی دستاش دراز و قیافش در کل غیر عادی و ناجور بود. زشت، ترسناک. انگار از تو کابوس در اومده بود. کج و کله بود و صورتش پر از جای زخم و تاول. از اون قیافه هایی که هیوله فیلم ترسناکا دارن. چند قدم ما وایستاد و بهمون زل زد. بعد یهو لبخند زد. یه لبخند کجکی زشت. چشماش رو اون کارگر جوون قفل شد و بعد راه افتاد سمتش. اولش همه خشکمون زده بود. ولی بعد کارگر بزرگتر واکنش نشون داد. بیلشو مثل یه نیزه برداشت و گرفتش به سمت مرده.
یه قدمم نزدیکتر نیا. مرد عجیب وایساد ولی دوباره چند قدم اومد جلوتر. این بار لحن صدای کارگر تغییر کرد. بیلشو گرفت بالاتر و با خشم و جدیت گفت اگه یه قدم دیگه ورداری با همین میزنم تو سرت. مرد وایستاد و چند ثانیه‌ای همونجا تکون نخورد. بعد کمی با چشماش هممونو نگاه کرد و بالاخره برگشت و از کوچه رفت بیرون. ما دیگه هرگز ندیدیمش. نه اون روز و نه تو اون 3 روز بعدی که اونجا کار میکردیم. وقتی صاحب خونه برگشت بهش گفتیم چی شده بود. اولش گفت اصلاً همچین کسی تو این محله نمیشناسه. ولی بعد انگار یهو یادش اومد. کمی مکث کرد و گفت میدونین وقتی بچه بودم بابام راجع به یه مرد فقیر برام میگفت که جزام داشت. میگفت 50-60 سال پیش تو این محله بود و زندگی میکرد. مریض بود. قیافش وحشتناک بود. مردم وقتی میدیدنش فرار میکردن تو خونه. اونا که یکم شجاع‌تر بودن فوقش سرش داد میزدن یا فوش میدادن تا اینکه از اونجا رفت. بعد اضافه کرد اما اون مرد بیش از 30 ساله که مرده. اون خیلی وقته که دیگه تو دنیا نیست. علی که داشت داستانشو تعریف میکرد نگامون کرد و گفت وقتی اینو شنیدیم همگی خشکمون زد. من تا هفته ها نتونستم بخوابم. اون قیافه وحشتناک همش میومد تو خوابم. همش تنهایی یه جا وایساده بود و منو نگاه میکرد. تو فست فود گیر افتادی. سلام، اسم من هیدنه. این اتفاق حدود 1 سال پیش برام افتاد. یعنی وقتی 17 سالم بود. وسطای روز بود و سر تمرین یه نمایش کمدی بودم. وقت نهار بود و دوستم که اسمش ران بود گفت میای بریم بیرون با هم یه چیزی بخوریم؟ گفتم باشه و سوار ماشینش شدم و با هم دنبال یه فست فود گشتیم. تو 17 سالگی ماشین دارید؟ زندگی خیلی سخته برام. یکی همون نزدیکی‌ها پیدا کرد و گفت بریم اونجا بخوریم؟ منم گفتم آره. وقتی رفتیم داخل یه صف کوچیکی بود. یه نفر بود که تو صف جلوی من وایساده بود. یه پسر حدود 25 ساله، آفریقایی آمریکایی با هودی، شلوار خاکستری و صندل. قیافش نرمال بود. چیز غیر عادی توش دیده نمیشد. ولی یه حسی بهم میگفت که طرف یه چیزیش میشه. نمیدونم. چون سیاه بود یا کلاً وایب خوبی ازش نمیگرفتم. وقتی نوبت سفارش ما شد، پسر غذاشو گرفت و از در خروجی فست فود رفت بیرون. غذامونو سفارش دادیم و ران رفت سر یه میز که دقیقاً کنار دری بود که پسر ازش رفت بیرون. روبروی هم نشستیم. از پنجره بیرون رو نگاه کردم و دیدم یه دوچرخه قرمز پشت دیوارش پارک شده. ولی خب اهمیتی ندادم. رفتم سراغ غذام تا شروع کنم به خوردن که نگاهم به ران افتاد. سر جام خشکم زد. پسر پشت پنجره بود. داشت از پشت به ران زل میزد. چشماش گرد شده بودن و 2 کاسه خون. واقعا حالا فهمیدم چرا گفت. من از دیدن این صحنه کپ کردم. ران متوجهش نشده بود تا اینکه یه چیزی دیدم که بیشتر ترسیدم. تو کیفش یه غلاف بود و داخل اون غلاف یه قمه بود. خم شدم سمت ران و خیلی یواش بهش گفتم ران به پشت سرت نگاه نکن. یه پسر داره از بیرون بهت زل میزنه. یه قمه هم همراهشه. ران رنگش پرید ولی اصلاً تابلو نکرد. ریلکس همونجا نشست و گفت اوکی. آروم همونجا نشستیم. باید صبر میکردیم مرد بره. جز این کاری ازمون بر نمیومد. به هم دیگه نگاه کردیم و لبخند زدیم و الکی خندیدیم تا یه وقت تابلو نشه. مرد بالاخره بعد 1-2 دقیقه از اونجا رفت و منم نگاش کردم ببینم کجا میره. رفت پشت فست فودی و صورتشو چسبون به یه پنجره دیگه‌اش. دوباره زل زد به ما با همون چشمای 2 کاسه خون گرد. خیلی واضح میتونستم دسته اون قمه رو ببینم. داشتم فکر میکردم باید چی کار کنم. بنابراین پا شدم. رفتم سمت یکی از کارکنان. بهش گفتم موضوع چیه و ازش خواستم به پلیس زنگ بزنه. با بی‌حوصلگی نگام کرد و گفت خب باشه. برگشتم نشستم سر جام و یه فکری به ذهنم رسید. میخواستم از مرد عکس بگیرم تا به پلیس نشون بدم ولی نمیخواستم مرد بفهمه. بنابراین گوشیمو درآوردم و گرفتم سمت ران و خیلی نامحسوس گرفتمش سمت اون یارو. به ران گفتم لبخند بزن. سری گرفت قضیه چیه و الکی یه شست گرفت. بعد از گرفتن عکس‌ها دیدم چند تا آدم دیگه هم تو فست فود هستن که هنوز متوجه اون دیوونه نشدن. بنابراین رفتم و بهشون گفتم. وقتی دیدنش به وحشت افتادن. داشتن بین خودشون پچ میکردن که باید چی کار کنن. من داشتم فکر میکردم از اونجا بریم. ولی با وجود اون پسره که بیرون بود دلم نمیخواست ریسک کنیم. خدا میدونه اگه میرفتیم بیرون چی کار میکرد. از اون برم طرف خیلی راحت میتونست بیاد داخل و هر غلطی میخواد بکنه. بعد جوری گیر افتاده بودیم. پسر هنوز کله‌شو چسبونده بود به شیشه.
کاملا بی حرکت ایستاده بود و با چشمای وحشتناکش به ما خیره شده بود. دیگه فهمیدم که مرد فسفودی اصلا به پلیس زنگ نزده، چون اگه زده بود تا حالا رسیده بودن. اعصابم خورد شد و تصمیم گرفتم خودم قضیه رو هندل کنم. گوشیمو برداشتم و به پلیس زنگ زدم. به محض اینکه زدم مرد از اونجا رفت. دلم ریخت، چون مرد دوباره دور زد و اومد سر جای اولش، یعنی درست پشت ما. فکر کردم میخواد بیاد داخل، ولی خوشبختانه اون دوچرخه‌ای که پشت پنجرمون پارک شده بود و برداشت و از اونجا رفت. دیدم که پشت یکی از ساختمونا محو شد و نفس راحتی کشیدم. ران رفت پیش مدیر فست فود و منم عکسی که از پسر گرفته بودم و به پلیس نشون دادم. بهم گفتن دنبالش میگردن ولی نمیتونن به چیزی متهمش کنن، چون در واقع هیچ کاری نکرده و جرمی مرتکب نشده. فقط میتونستن ورودشو به اون محدوده ممنوع کنن. پلیس گفت که بیرون نرید و منتظر تماس ما باشید. خلاصه من و ران نشستیم پشت میز تا بقیه غذامونو تموم کنیم. موقعی که داشتیم میخوردیم هنوزم میترسیدیم که مرد برگرده، ولی خوشبختانه اصلا برنگشت. از پنجره میدیدیم که پلیسا دارن تو ماشین دنبالش میگردن. پلیس بالاخره به ما زنگ زد و بهمون گفت که کسی رو با اون مشخصات نتونستن پیدا کنن، ولی گفتن میتونید با خیال راحت از اون فست فود خارج شید. تشکر کردم و تماسو قطع کردم. غذامون که تموم شد با احتیاط اومدیم بیرون و دور و برمون رو نگاه کردیم تا مطمئن بشیم که مرد واقعا رفته باشه. بعد سری سوار ماشین شدیم و برگشتیم سر تمرین تئاتر. مجبور شدم به کارگردانمون بگم که چرا 30 دقیقه دیر کرده بودیم. من و ران وقتی برگشتیم یه عالمه راجع به اون جریان مسخره بازی در آوردیم و با دوستامون خندیدیم. من الان 18 سالمه و مرد هنوز دستگیر نشده. ما دوتا هنوزم هر از گاهی راجع به اون ماجرا حرف میزنیم. به نظرمون طرف یه جور مشکل روانی داشته و مطمئنم که یه موادی چیزی هم زده بوده، چون چشماش خیلی قرمز بودن. خیلی سعی کردم یه دلیل منطقی واسه این که با خودش غم حمل می‌کرد پیدا کنم. گفتم شاید یه باغبون یا همچین چیزی باشه. داداش تو از کجا می‌رسن اون غم است؟ اگه اون غم است چرا اینم؟ ولی این بازم رفتارای عجیبش رو توجیه نمی‌کنه. مطمئنم اصلا نیت خوبی نداشته و خوشحالم که تونستم با هوش بالام اوضاع رو مدیریت کنم، وگرنه ممکن بود جون خیلیا به خطر بیفته. مشتی یارو 29 تا دونه ضربه میخوره، از غم هیچیش نمیشه، نمیمیره. پیرزن همسایه شب پنجره نگاه میشه. اسم من استارلاست. 17 سالمه و اهل یه شهر بزرگم و توی محله بزرگ با یه عالم همسایه زندگی میکنم. از وقتی یه دختر کوچولو بودم توی این محله زندگی میکردیم. الان میخوام داستان پیرزنی که خونه بغلیمون زندگی میکرد و براتون بگم. خب همینطور که قبلا گفتم از وقتی کوچولو بودم توی این محل زندگی میکردیم. بذارید از اول ترش براتون تعریف کنم. اولین باری که وارد خونه جدیدمون شدیم 6 سالم بود. خیلی هیجان داشتم چون من دختر ساکتی بودم و دوستای زیادی نداشتم. میخواستم توی محله جدید یه شروع دوباره داشته باشم و با بقیه دوست بشم. وقتی رسیدیم خونه جدیدمون یه پیرزن به همراه شوهرش بهمون خوش آمد گفتن. به مامانم یه سبد خوراکی دادن و به ما بچه‌ها هم شکلات و شیرینی دادن. مامانم داشت با پیرزن و شوهرش حرف میزد و من و خواهر برادرم هم رفتیم داخل خونه تا یه نگاهی بندازیم و اتاقمون رو انتخاب کنیم. 45 دقیقه گذشت و رفتم ببینم مامانم چی کار میکنه و دیدم داره با لبخند از همسایه ها خداحافظی میکنه. منم واسه پیرزن بای بای کردم، ولی وقتی نگاش میکردم دیدم لبخند خیلی ترسناکی رو صورتش داره. یه جورایی انگار داشت زورکی میخندید و مصنوعی بود. اون شب مامانم اتاقمونو درست کرد. اتاق من یه پنجره داشت که از اون پنجره میتونستم یه پنجره رو ببینم که مال خونه پیرزن بود. مامانم بوس شب به خیرمونو داد و منم گرفتم خوابیدم. با اینکه خیلی خسته بودم و خوابم میومد، اما نصف شب از خواب بیدار شدم. چشامو مالیدم و به دلایل نامعلومی رومو کردم سمت پنجره و چیزی دیدم که ته دلم خالی شد. پیرزن همسایه داشت از پنجره اتاق منو نگاه میکرد. یه لبخند پهن ترسناکم روی صورتش بود. به محض اینکه فهمید دیدمش بلند بلند شروع کرد به جیغ زدن و سرشو میکوبید به شیشه پنجره. وحشت کردم. دویدم تو اتاق مامانم و بهش گفتم چی دیدم. مامانم اومد اتاقم رو چک کرد و تنها چیزی که دید شیشه شکسته شده و خونی بود. پیرزن همسایه رفته بود. صبح روز بعد مامانم رفت تا با شوهر پیرزن صحبت کنه. پیرمرد گفت که زنش اسکیزوفرنی داره و یه چند تا اختلال روانی دیگه هم داره. از من و مادرم عذرخواهی کرد و هنوزم که هنوزه پیرزن از پنجره اتاق نگاه میکنه.
و حتی شبا زیرش میشینه. راستش یه ترسی در مورد اون آدم دارم. بعضی وقتا میگم نکنه یه روز کارش از نگاه کردن و نشستن زیر پنجره بگذره. نکنه یه وقت یه جوری وارد خونمون بشه و شب و وایسه بالای تختم و منو از توی اتاقم نگاه کنه. ای کاش که فقط به نگاه کردن مثلا داستان ترسناکی بود. امیدوارم که این ویدیو لذت برده باشید. اگه کار کردید حتما لایک، کامنت و سابسکرایب یادتون نره. اینستاگرام و سایت و فالو کنید. لینک صفحه تلگرام توی دیسکریپشن هست. و تا ویدیوی دیگر بدرود.